سلام دوستان، محمد جواد علیبگی هستم. چطورین دوستان؟ این دفعه اومدم با یه شعبده بازی که شعبده بازی توی موبایله که راحت توی موبایل میتونی شعبده بازی کنی یا مثلا توی ماشین حساب. این شعبده بازی که میخوایم انجام بدیم، میری توی ماشین حساب موبایلت و یه عددهایی اضافه منها میکنی به چیز عجیبی که به دستت میاد. حالا بریم دیگه ببینیم. فقط قبل این کار لایک و فالوتون نره، عشق منید که از این چالش ها زیاد میخوام بذارم. زنگلارم فعال کن. تو این چالش شماره پات رو که شماره پای من 40 است ضرب در 5 میکنیم و مساوی رو میزنی. اون عددی که مساوی کردی به دستت میاد اون رو به علاوه 5 میکنی و باز هم مساوی رو میزنی و این دفعه ضرب به در 20 میکنی و باز هم مساوی رو میزنی که واسه من شد 5000. واسه شما رو نمیدونم. و این رو هم به علاوه 401 میکنی و باز هم مساوی رو میزنی و این رو منهای تاریخ تولد خودت، تاریخ تولد من 1388 و مساوی میزنی. چیز عجیبی که به دستم اومد این بود که شماره پام 40 و سندم 13 به دستم اومد. یعنی هم سند و شماره پاتون با منها و به علاوه کردن عددهای اینجوری به دستتون میاد. تا فیلمای بعدی، خدا نگهدار.